قطره خونم به جوش آمد به شریان بدن، چون همی خواهم بگویم از فکوری چند سخن. شیفته گفتار او بودند هزاران در چمن، شاه ما سالار ما سردار ما در انجمن. بود فکوری اندلیب مرغزار این هرات، شاعر والا مقام و افتخار این هرات. نظم او چون گوهر ناب است به این عصر و زمان، گفت مرحوم طبق منطق از سمت تا مکان. قله کوی سخن را کرد تسخیر در بیان. مرحوم عبدالشکور فکوری یکی از جمله شاعران شهر هرات بودند که متاسفانه حدود 20 سال پیش بدون حیات گفتند و مرحوم سالهای سال در اداره اطلاعات و فرهنگ و خصوص در روزنامه اتفاق اسلام، چیزی که من اطلاع دارم، کار کردند و تلاش کردند و به مردم خدمت کردند. فکوری شاعر شیوا بیان بود، به هر محفل ادیب و نکته‌دان بود. به فن شعر گفتن بود سنبل، به حق فخر هرات باستان بود.